درود بر شما. با 180 ثانیه سه شنبه 12 اسفند ماه همراه ما باشید. گزارش ها از ایران حاکیست اعضای مسلح گروه جیش العدل به دو خودروی سپاه پاسداران در منطقه مرزی سراوان در سیستان و بلوچستان حمله کردند. 5 نیروی سپاه در این حمله کشته شدند و چند تن دیگر گروگان گرفته شدند. دادخواست مشترکی علیه نگهداری افراد در سلول انفرادی به امضای برخی از زندانیان سیاسی سابق و چهره‌های سیاسی از جمله فائزه هاشمی و نرگس محمدی رسیده است. آنها با حضور جمعی در دفتر خدمات قضایی با ارائه دادخواست شکایت کردند. بریتانیا، فرانسه و آلمان با حمایت از موضع آمریکا برای تصویب قطعنامه‌ای در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی علیه جمهوری اسلامی پیشنویس این قطعنامه را به نمایندگان 35 کشور عضو این شورا ارائه دادند. در این قطعنامه قدرت‌های اروپایی نسبت به عدم توضیح قابل قبول از سوی تهران در خصوص ذرات اورانیوم یافت شده در دو سایت پیشین هسته‌ای ایران ابراز نگرانی عمیق کردند. عبدالناصر همتی رئیس کل بانک مرکزی ایران گفته است به زودی چند صرافی مشخص می شوند تا بتوانند برای واردات از طریق رمز ارزها تامین ارز کنند. او تاکید کرده است که خرید و فروش رمز ارزها فقط برای واردات است و مبادله آنها بین یکدیگر مجاز نیست. دولت بایدن ریچارد نفیو را به عنوان معاون نماینده ویژه آمریکا در امور ایران منصوب کرده است. او که نویسنده کتاب معروف هنر تحریم هاست، قرار است در سمت معاونت رابرت مالی نماینده ویژه ایالات متحده در امور ایران انجام وظیفه کند. امروز سه شنبه 12 اسفند معلمان حق التدریس در اعتراض به نحوه اجرای قانون استخدامی خود با مطالبه حذف آزمون اسلحه و صدور حکم قبل از آزمون در مقابل ساختمان وزارت آموزش و پرورش در تهران دست به برپایی تجمعی اعتراضی زدند. سه کارمند زن تلویزیون خصوصی انعکاس در حمله افراد مسلح ناشناس در شهر جلال‌آباد مرکز ولایت ننگرهار در شرق افغانستان کشته شدند. منابع امنیتی ننگرهار گفتند این سه کارمند در دو حادثه جداگانه تیراندازی افراد مسلح کشته شدند.